خیلی بدی شاه میر. آخه تو تا کی میخوای به این رفتارات ادامه بدی؟ تو تا کی میخوای این حرفاتو ادامه بدی؟ تا وقتی زنده باشم. تا اون وقت. تا وقتی که زمان مرگم برسه. هر چند اون روز اگه میمردم این ماجرا تموم میشد. بی خود منو بردی بیمارستان. تو که ادعا میکنی وجدان داری، پس چرا همه چی ما ازم میگیری؟ من میرم داخل آزرا. جواب سوال منو بده. فرض کنیم که خدا به من یه بچه داد. به چه بهونه‌ای ولش میکنی؟ اگه اونم مثل من عشق خودشو واسطه قرار داد، بهش چی میگی؟ تو یه ذره هم امید نداری. فکر میکنی بدشانسی من هیچ وقت تبدیل به خوششانسی نمیشه. تو باور داری که من برای همیشه نازا هستم و بچه دار نمیشم. اما من به خدا اعتماد کامل دارم. نه، تو برنده نمیشی. اما این قولتو فراموش نکن شاه میر. اگه من باردار شدم، باید اونو برای همیشه ول کنی. یادت باشه که خدا مهربونه. تو فقط دعا کن که اون روز زودتر بیاد. من دیگه میرم تو هم زود بیا.